مامان جانم بگو. میخواستم بگم اگه من نخوام با شفق ازدواج کنم چی میشه؟ منظورم اینه که اگه یه دختر دیگه باشه چی؟ خورم؟ تو چطور تونستی همچین حرفی رو به زبونت بیاری؟ حتی تو چطور تونستی همچین چیزی رو؟ مامان لطفاً جواب این سوالمو بدین که بعد از اگه یک کلمه دیگه هم نمیخوام بشنوم، یک کلمه از دهنت در نیاد. من خیلی به خانواده خواهرم مدیونم. اونا توی شرایط سخت بهم کمک کردن. دست یتیمو گرفتن و برای یه بیوه سایه بالا سر شدن، تو رو بزرگ کردن و با سواد کردن و به این سن رسوندن، واسه اینه که تو همچین حرفایی بزنی. آره درسته، اونا این کار کردن. پس این یعنی در عوض دخترشونو به من بندازن. خورم. باشه، معذرت میخوام مامان، من منظور بدی نداشتم.